امشب در 24 شمارش معکوس برای مذاکرات دوحه همزمان با ادامه مجادلات. آمریکا میگه ویتکاف و کوشنر در این نشست شرکت میکنند. وزارت خارجه ایران گفته مذاکرات فنی در کار نیست. گزارش بلومبرگ از مشکلات از سرگیری تجارت با تهران بعد از تعلیق تحریم‌های جمهوری اسلامی. بانک‌ها خواهان دستورالعمل‌های روشن‌تری از سوی خزانه‌داری آمریکا شدند. و موج واکنش‌ها در بغداد بعد از بازداشت‌های گسترده. نخست وزیر عراق گفته مقامات فاسد در دولت این کشور جایی ندارند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی بعد از اعلام دیدار مقامات جمهوری اسلامی و آمریکا در دوحه، کاخ سفید گفته جارد کوشنر و استیو ویتکاف در قطر حضور خواهند داشت. کارولین لویت سخنگوی کاخ سفید گفته محور اصلی گفتگوها یک یادداشت تفاهم در سطح بالاست و در حاشیه اون هم مذاکرات فنی انجام میشه. پیشتر دونالد ترامپ گفته بود جمهوری اسلامی درخواست برگزاری نشست رو داده و این دیدار فردا در دوحه برگزار میشه. همزمان در واشنگتن مارکو روبیو و استیو ویتکاف تا ساعتی دیگه در یک تماس تلفنی با اعضای مجلس نمایندگان درباره این توافق صحبت میکنن. این در شرایطی که در تهران معاون وزیر خارجه میگه قرار نیست در مورد مسائل فنی گفتگو بشه. همکارم مرضی حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضی، دیگه تقریبا روشنه که دو طرف دیدار خواهند کرد، اما در مورد کم و کیفش روایت‌های مختلفی هست. طرف ایرانی میگه که مذاکرات فنی در جریان نیست. همینطوره فرداد، یعنی واقعا در طول 24 ساعت گذشته انقدر این گزارش ها متناقض بوده که واقعا فکر می‌کنم هنوز هم شاید زود باشه در خصوص این دیدار به قطعیت صحبت کرد، به خاطر اینکه در ابتدای امر می‌دونیم وال استریت ژورنال گزارش داد که به دلیل تنش‌ها 4 روز آتش در منطقه مذاکراتی قرار بود در ابتدای هم در سوئیس برگزار بشه کنسل شد. بعد یک ساعت بعد نیویورک تایمز منتشر کرد، گفت ما از کاخ سفید پرسیدیم مذاکرات قرار هست برگزار بشه. تا امروز آقای ترامپ گفت جمهوری اسلامی درخواست مذاکره، درخواست ملاقات کرده و به همین جهت ما آقایان ویتکاف و کوشنر رو میفرستیم و قرار هست این مذاکرات صورت بگیره و صحبت هایی که توسط وزارت خارجه هم منتشر میشه دوباره این رو نقض میکنه. آقای بقایی میگه هیچ ملاقاتی قرار نیست که برگزار بشه. تاکید میکنه آمریکایی ها میرن قطر، ما هم میریم قطر، ولی هر کدام برای کار خودمون میریم و قرار نیست هیچ مذاکراتی در هیچ سطحی صورت بگیره. میدونیم که حداقل تا به اینجای کار مشکل کجاست بنا به صحبت هایی که توسط وزارت خارجه جمهوری اسلامی صورت گرفته. میدونیم ماده های 10 و ماده های 11 هنوز اجرایی نشده، اگرچه جمهوری اسلامی تاکید میکنه ماده 10 منوط به مجوز فروش نفت صادر شده اما هنوز عملی نشده. صحبت از ذخایر مالی جمهوری اسلامی هم میدونیم مسئله‌ای هست که جمهوری اسلامی در هفته آینده انتظار آزادسازی شده و به نظر میرسه که اینها پیش شرط هایی هستن برای دور بعدی مذاکرات که باید دید در ساعات آینده آیا آمریکا حاضر هست به اونها رو بپذیره یا خیر. در کنار تمامی این در واقع گزارش های متناقض در خصوص مذاکره، اینجا در کنگره آمریکا هم نشست مهمی قرار هست برگزار بشه. نشستی که به صورت تلفنی خواهد بود، احتمالاً به دلیل حضور آقای ویتکاف برای آمادگی برای سفر به خاورمیانه اگر این نشست برگزار بشه. قرار هست حدوداً 1 ساعت و نیم دیگه آغاز بشه. آقای مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا، آقای ویتکاف قرار هست یک نشستی رو برگزار بکنن، یکی در واقع بریفینگی رو برگزار کنن به صورت تلفنی به اعضای هر دو حزب. این در واقع بریفینگ بسیار مهم است از نظر زمانی، در توالی نشستی هست که هفته گذشته برگزار شد. خود ترامپ شخصا اومد اینجا به کنگره آمریکا و ما میدونیم هفته گذشته هفته بسیار سختی بود برای آقای ترامپ در خصوص جنگ ایران اینجا در کنگره آمریکا. نه تنها اینها قطعنامه پایان جنگ رو در ابتدای امر تصویب کردن، بلکه آخرین تلاش جمهوری‌خواها برای تصویب بودجه جنگ و تصویب بودجه پنتاگون هم بی‌ثمر موند. در نتیجه به گفته رسانه‌های آمریکا الان آقای ترامپ فهمیده که هزینه اصطلاحاً دور زدن کنگره بسیار بالا هست و اینها دارن تلاش میکنن که در واقع جبران کنن. در طول چند روز گذشته تمام تیم کابینه مرتبط با ایران آقای ترامپ اینجا در کنگره آمریکا یا اومدن یا به صورت تلفنی مثل امروز قرار هست که توجیه و توضیح بدن در خصوص این شرایط. احتمالاً حضور آقای روبیو به این معنا هست در نشست امروز مبنی بر اینکه تضمین بده از نظر حقوقی از نظر دیپلماتیک این تفاهم نامه‌ای که صورت گرفته که در واقع دلیل اصلی این نشست هست به چه صورت هست و آقای ویتکاف هم احتمالاً باید توضیح بده که در پشت پرده
چه امتیازهایی رو واقعا داده و چه تضمین‌هایی رو واقعا گرفته. این نشست احتمالاً تلاش خواهد بود در راستای اینکه کنگره آمریکا رو بتونن آروم بکنن، مهار کنن. میگن بیشتر از اینکه یک بریفینگ باشه، یک جلسه هست برای مدیریت بحران اینجا در کنگره آمریکا، با در نظر داشتن که آقای ترامپ بوی در طول یک هفته گذشته متوجه شده مشکل جنگ حتی بیش از اینکه در خاورمیانه باشه، حتی بیش از اینکه در بازارهای سهام باشه، حداقل از نظر قانونی اینجا در کنگره آمریکاست و تمام تکاپوهایی که احتمالاً در ساعات آینده وضاحت بیشتری رو در مورد شرایط خواهد داد. ممنونم از تو. مرضیه حسینی، همکارم از کنگره آمریکا در واشنگتن دی سی. در ادامه واکنش‌ها به مذاکرات احتمالی در قطر، عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس ایران با اشاره به پیام مجتبی خامنه‌ای درباره متن تفاهم‌نامه با آمریکا گفته مصلحتی که برخلاف نظر جمهوری اسلامی باشه مفسده است. همزمان فدا حسین مالکی، دیگر عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس، خواهان ممنوعیت ورود رافائل گروسی، مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به ایران شده. لیلا مروتی، تحلیلگر سیاسی از هلسینکی، و جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ما هستن. ممنونم از هر دوی شما. خانم مروتی، به نظر میرسه که این اختلافات دیگه فقط جنگ زرگری نیست، واقعا یک اختلافات جدی در داخل حکومت هست، چه در مورد طیفی که به تندروها نزدیکتر هستند در سپاه پاسداران، در مجلس شورای اسلامی و حتی در مجلس خبرگان. حالا بله، با درود خدمت شما و میهمان ارجمند آقای برزگر و بینندگان گرامی شما. واقعا این اختلافات وجود داره. الان اختلافات فقط در سطح طرفداران عادیشون در خیابون‌ها نیست، بلکه ما اختلافات رو میتونیم از 4 جنبه بررسی کنیم. یک، کسانی که اساساً با خود این مذاکرات مشکل دارن، یعنی معتقدن نباید مذاکره اتفاق بیفته و مخصوصاً تا پیش از این که بیانیه خود خامنه‌ای دوم صادر بشه، اونهایی که معتقد بودن، حتی صحبت از این می‌کردن که نوعی کودتاست، نوعی خیانت در حق در واقع خود علی خامنه‌ای، طیف بسیار رادیکال که به نحوی تحت عنوان سوپر انقلابی شناخته می‌شدن حتی بین خود طرفداران حکومت. طیف دوم که در واقع مخالف مذاکرات هستن، مخالف چگونگی مذاکره هستن، نه اینکه اساسا مذاکره بین دو طرف شکل نگیره. اینها معتقدن که نباید هیچ مذاکره‌ای بین ایران و اینها معتقدن که نباید مذاکراتی که بین ایران و آمریکا اتفاق میفته بدون برنامه‌ریزی باشه، بلکه معتقدن باید این مذاکرات رو کنترل کنن. این در مورد چگونگی مذاکرات، این که مثلا در مذاکرات اینها نباید آمریکا امتیاز بیشتری بدن یا ایران در واقع از موضع قدرت صحبت نمی‌کنه بلکه از موضع ضعف مذاکره کنندگان صحبت می‌کنن. اینها طیف دوم مخالفان هستن برای نحوه و چگونگی مذاکره کردن. و طیف سوم هم کسانی هستند که مخالف در واقع مذاکره کنندگان هستند. اینها بحثشون بر سر اینه که خود مذاکره کنندگان، یعنی قالیباف و بخشی از جریان دولت، اینها رو مناسب برای مذاکره نمی‌بینن و این طیف سوم کسانی هستند خودشون در اختلافات و اون رقابت‌های جناحی بین گروه‌های داخل در قدرت با مذاکره کنندگان اختلاف دارن، یعنی اختلافات جناحی بین اونها زیاده با خود مذاکره کنندگان و معتقدن که اینها در واقع از موضع ضعف دارن مذاکره میکنن، یعنی اعتقادی به این ندارن که قالیباف میتونه مذاکره کننده خوبی باشه یا مثلا خود پزشکیان دولتش میتونه مذاکره کننده خوبی باشه. و از طرف دیگر در مورد زمان مذاکره هم اختلاف نظر هست. منظور از زمان مذاکره اینه که اساسا ببخشید ادامه بدم؟ بفرمایید ادامه بدید. خیلی خلاصه عرض میکنم. ببینید در مورد زمان مذاکره هم خیلیاشون معتقدن، میگن زمان فعلی زمان مناسبی نیست. زمان فعلی رو زمان مناسبی نمیدونن. معتقدن که ما خیلی امتیازات رو به دست آورده بودیم و حتی میتوانستیم با تداوم جنگ امتیازات بیشتری به دست بیاریم. الان اونهایی که در خود مجلس خبرگان رهبری هستن، بخشی از اونها، چون همه اینها نبودن، 88 نفر نبودن، تقریبا چیزی حدود 60 و چند نفرشون بودن که با بیانیه‌ای که صادر کردن مشخص کردن الان هرچند با خود رهبری اینها در به اصطلاح در ارتباط هستن و نظرات رهبری رو قبول دارن، ولی معتقدن که خطای راهبردی هم ممکن است روی مذاکره کنندگان صورت بپذیره و این نشون میده که دیگه شکاف در درون خود قدرت، در هسته اصلی قدرت است. کسانی که خودشون رهبری رو انتخاب کردن ولی الان به صورت غیر
عادی میان چیزهای رو به هر حال بیانیه‌هایی رو صادر میکنن که با اون نرم معمولی خود مثلا مجلس خبرگان که از طریق دبیرخانه انجام میشد این هم همخوانی نداره و این مشکل اصلی که میتونه اگر ادامه داشته باشه میتونه در خود تفاهم نامه و در ادامه مذاکرات هم به نحوی نوعی مشکل ایجاد کنه. آقای برزگر، این اختلافات دیگه فقط در داخل مرزهای ایران طبیعتا نمیمونه، بروز بیرونی داره. مثلا تیم مذاکره کننده میخوان برن برگنشتوک یا دوحه یا اسلام آباد مذاکره بکنن، حین مذاکره میبینی یک تیم دیگری ممکنه موشک پرانی بکنه، پهپاد بفرسته به کشتی‌هایی که دارن از تنگه هرمز عبور میکنن. اگر آمریکایی‌ها ببینن که اینقدر شکاف وجود داره بین طیف‌های مختلف در ایران، چه افقی رو میشه دید برای آینده مذاکرات؟ من با سلام شما آقای فرهزاد و خانم مروتی گرامی و بینندگان محترم شما. ببینید، درست همیشه در ساختار قدرت در جمهوری اسلامی به خاطر وجود باندهای مختلف قدرت و اختلاف منافعی که وجود داشته تضادها و شکافهایی وجود داشته، اما باید در نظر داشت به ویژه بعد از مرگ علی خامنه‌ای و تسلط سپاه پاسداران بر امور، امروز این اختلافات رو نباید بیش از حد بهش بها داد. شاید بیشتر جنبه تاکتیکی دارند برای اون چیزی که مسیر اصلی حرکت جمهوری اسلامی در بیش از 2 دهه گذشته بر سر برنامه هسته‌ای بوده و در سایر امور، یعنی خرید زمان. آنچه که الان در واقع داره اتفاق میفته این هست که جمهوری اسلامی دست کم در داخل این تصور رو تونسته در واقع جا بیاندازه بین طرفداران جمهوری اسلامی که در نبرد نظامی به دلیل اینکه آمریکا و اسرائیل موفق نشدن جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنن پیروز شدن. بسته شدن تنگه هرمز هم ابزار قدرتمندی رو در اختیار جمهوری اسلامی قرار داده. بنابراین ضمن اینکه جمهوری اسلامی به این نتیجه قطعی رسیده که دونالد ترامپ بعد از نزدیک 40 روز و بعد از 2 بار جنگ با جمهوری اسلامی دست کم فعلا در شرایط کنونی مایل به تداوم یک جنگ تمام عیار با جمهوری اسلامی نیست. این باعث شده که در واقع سپاه پاسداران با دست بازتری عمل بکنه، هر از گاهی در واقع یا به کشتی‌ها در خلیج فارس حمله بکنه یا به پایگاه‌های آمریکا در منطقه از جمله در کویت و بحرین، برای اینکه این اطمینان خاطر رو پیدا کرده که واکنش آمریکا آنچنان گسترده نخواهد بود که مدیریت بحران از کنترل خارج بشه و ما شاهد شروع مجدد یک جنگ تمام عیار باشیم. ضمن اینکه گزارش‌هایی هم که منتشر شده و نوع واکنش‌ها و همین بحثایی که در مورد نشست‌های فردا در قطر داره ارائه میشه به خوبی این رو نشون میده که دو طرف علیرغم تبادل آتش در روزهای گذشته به هیچ عنوان مایل نیستند که وارد یک جنگ تمام عیار مجدد بشن. این نکته در واقع دخالت‌های یعنی اختلافات داخلی هم به نظر من بیشتر در چنین چارچوبی قابل تفسیر هستش. ما نیروی منسجم و قدرتمندی در درون جمهوری اسلامی نداریم که مثلا اگر واقعا مخالف روند مذاکرات باشه بتونه اون رو به طور کامل مختل بکنه. می‌بینیم که حتی در پاسخی هم که مثلا دبیرخانه مجلس خبرگان رهبری میده، نوع مخالفتی که داره صورت میگیره در واقع خیلی جدی نیست. صحبت از این میکنن که این شکل انتشارش به این نحو در واقع مناسب نبوده و این اون خطی است که جمهوری اسلامی همواره دنبال کرده، یعنی اینکه ما از مواضع اصولی خودمون عقب نشینی نمی‌کنیم، بر سر کنترل تنگه هرمز مذاکره نمی‌کنیم، سر مسائل موشکی گروه‌های نیابتی بحث نمی‌کنیم، از حق غنیسازی عقب نشینی نمی‌کنیم، هرچند در عمل چنین اتفاقی نمی‌افته. اما آنچه که الان به نظر من بر روند حوادث تأثیر گذاشته این هستش که علیرغم اون تصوری که ایجاد شده بود در تهران که دستاوردهای نقدی به دست آورده و وعده‌های نسیه‌ای داده، عملاً چنین اتفاقی نیفتاده. مثلا در مورد لغو یا تعلیق تحریم‌های نفتی اگرچه این اقدام انجام گرفته اما هنوز
جمهوری اسلامی موفق به فروش نفت ایران به شکل آزاد نشده، یا از اون مهمتر نحوه بازگشتش، یا اعتراضی که بانک ها کردن، در واقع بانک های جهانی، که در این مهلت 60 روزه چگونه در واقع بخوان تحریم ها رو لغو بکنن اما در این حال مورد مجازات هم قرار نگیرن، و به همین خاطر از وزارت خزانه داری آمریکا خواستار دستورالعمل‌های روشن‌تری شدن. یا در مورد مسئله تنگی هرمز هم در واقع همین امر رو ما به خوبی مشاهده می‌کنیم. بنابراین جمهوری اسلامی علی‌رغم اینکه مذاکره می‌کنه اما سعی می‌کنه روایت خودش رو در واقع تحمیل بکنه. این رو ما در گذشته هم شاهد بودیم. مثلا در مورد نحوه امضای یادداشت تفاهم از اسلام آباد تا سوئیس دیدیم که چگونه جمهوری اسلامی هر بار روایت حتی شخص خود دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا رو نقض کرد برای اینکه بتونه روایت خودش رو پیش ببره. الان هم همین اتفاق در مورد نشست دوحه میفته، با اینکه ویتکاف و کوشنر دارن میرن و کاظم غریب‌آبادی و ترامپ به روشنی صحبت از این میکنه که دیداری انجام خواهد شد، روایت جمهوری اسلامی برعکس هست. میگن اساساً مذاکره فنی نخواهد شد، بحث بر سر یادداشت تفاهم و اون بندهایی است که باید تا الان اجرایی میشده، مثل آزاد کردن اموال بلوکه شده یا بحث تعویق در واقع تحریم ها، و چون اینها اجرایی نشده در واقع مذاکرات بر سر این امور خواهد بود تا اینکه تازه به مرحله‌ای برسند که بتونن در مورد مذاکرات اصلی، یعنی اون مشکل اصلی، بحث برنامه هسته‌ای مذاکره کنند، امری که تا الان اتفاق نیفتاده. با اینکه گفته شده بود بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به سمت ایران حرکت خواهند کرد، این اتفاق هم عملاً نیفتاده. یعنی می‌بینیم که با اینکه با دشواری خود اون یادداشت تفاهم در واقع حاصل شد، الان بر سر اجرای اون هم مشکلات زیادی وجود داره، چون این یک معادله چند مجهولی با چند بازیگر پس با اختلافات بسیار اساسی که ابعاد اونها در جزئیاتش در واقع نهفته است. خانم مروتی، در ادامه همین در واقع گزارش‌های ضد و نقیضی که طرف ایرانی و آمریکایی در مورد مذاکرات فردای دوحه دارن مطرح میکنن، حدوداً نیم ساعت پیش اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت امور خارجه ایران حالا اعلام کرده که در روزهای آینده هیچ نوع مذاکراتی با آمریکا در هیچ سطحی برگزار نخواهد شد. گفته که یه هیئت فنی از طرف ایران به قطر سفر میکنه، اما این سفر هیچ ربطی با حضور مقامات آمریکایی ندارین، در حالی که دیگه الان یواش یواش بعد احتمالاً ویتکاف و کوشنر عازم دوحه بشن اگر بخوام به فردا برسن. یک هفته از این تقریباً 8 هفته‌ای که زمان دو طرف گذاشتن برای رسیدن به یک توافق گذشته و در همین هفته اولش اینقدر چالش داریم می‌بینیم. خانم مروتی، آیا فکر می‌کنید که این تفاهم نامه شانس رسیدن به یک توافق نامه رو نخواهد داشت؟ ببینید، خود این تفاهم نامه ایرادات اساسی و جدی حقوقی داره، نه فقط این که طرفین دچار اختلاف سیاسی هستن. از منظر حقوق بین‌الملل عرض می‌کنم خیلی ساده، من خیلی خلاصه بدم با توجه به وقتی که از به عنوان نمونه این تفاهم نامه‌ای که منتشر شده تفاسیر متفاوته. یکی این که مشخص نیست آیا زبان فارسی رو به عنوان زبان اصلی تفسیر به کار می‌گیرن یا زبان انگلیسی رو به عنوان زبان اصلی تفسیر به کار می‌گیرن، یا ممکنه از هر دو زبان برای تفسیر تفاهم نامه استفاده کنن، یا ممکنه اگر قرار تفسیری اتفاق بیفته این تفاسیر رو چه کسی انجام میده، چه نهادی؟ آیا کارشناسانی در واقع مورد قبول دو طرف هستن؟ اجماع نظر برای این وجود داره که کارشناسانی بیان تفسیر کنن از این به اصطلاح مفاد تفاهم نامه، و اگر هم تفسیر اتفاق میفته تفسیر وسیع خواهد بود یا تفسیرها محدود خواهد بود. اینها مسائل خیلی در واقع مهم اساسی در حوزه حقوق بین‌الملل، در حوزه در واقع مسائل مربوط به معاهدات بین‌المللی و تفاهم نامه است. هرچند این هنوز تفاهم نامه است و خیلی طول میکشه که بتوانند یک توافق نامه‌ای که معتبر باشه، بین‌المللی باشه، قابل اجرا باشه، تبدیل به یک معاهده بین‌المللی حتی ممکنه بشه که زیر نظر در واقع سازمان ملل متحد باشه. اینها خیلی طول میکشه. یعنی در همین ابتدای امر اینقدر خود این تفاهم نامه مشکلات و چالش‌های شکلی و ماهوی هر دوتاش رو داره که ممکنه در نهایت اینها در طول 60 روز نتوانند در واقع یک توافق نامه جامعی که بتواند همین مشکلات رو حل و فصل کنه تهیه کنن. ممکنه اگر حتی علیرغم اینکه تنش‌ها وجود داره بخوان این مذاکرات رو ادامه بدن، ممکنه مجبور به
تمدید در واقع زمان بشن که اینو در خود تفاهم نامه هم گذاشتن که امکان تمدید این تفاهم نامه وجود داره، مذاکره برای توافق نامه وجود داره. ولی مشکل اصلی اینه که بجز مسائل شکلی از لحاظ ماهوی اختلافات خیلی عمیقه. ببینید مسئله مانند برنامه هسته‌ای ایران یعنی برای خود برجام سالها طول کشید که توانستن برجام رو تهیه کنن. یعنی در واقع بیشتر از 2 سال اگر اشتباه نکنم طول کشید. خود مذاکرات بیشتر طول کشید. الان مسائل دیگری هم اضافه شده. گروه‌های دیگری هم، کشورهای عربی هم به این مسئله اضافه شدن. منافع دولت اسرائیل اضافه شده. بخشی از کشورهایی که مثلا در مذاکرات قبلی در برجام بودن الان حذف شدن. موضع اینها مشخص نیست. معلوم نیست اگر این تحریم ها به هر حال در واقع بلا اثر بشه، تحریم هایی که فقط آمریکا روش انگشت گذاشته یا تحریم هایی که توسط شورای امنیت سازمان ملل منعقد شده، چون اینها پیامدهای حقوقی خاص خودش رو داره. از طرف دیگر به عنوان نمونه عرض می‌کنم مثلا برخی از موارد اختلافی اینه که در مورد خود تنگی هرمز بخشی از سازوکار رو به بعد از یعنی به این دوره 60 روزه موکول کردن و بعد از دوره 60 روزه که موضع دولت عمان خیلی مشخص و واحد نیست، یا مثلا این که میگن در حاکمیت دولت ایران یا کشور عمان باشه، این هم خودش یکی از نکات اختلافی عمیقه که بعداً میتونه در طی این 60 روز و بعد از اون هم مشکل و چالش ایجاد کنه. یعنی ما هم از لحاظ شکلی هم از لحاظ محتوا و مفهوم میتوانیم چالش‌های اصلی این در واقع تفاهم نامه رو ببینیم. وقتی که بنای اصلی در واقع کج رفته، قاعدتاً نمیتوانن خیلی دقیق مشخصا برای خود توافق نامه‌ای که پر از مشکلات خیلی، مگر اینکه طرفین واقعا به همدیگه امتیاز بدن که بتوانند فقط به این مرحله برسن که ما باید این اختلافات رو در واقع خاتمه بدیم بدون اینکه اساس این اختلافات حل و فصل شده باشه. هرچند من معتقدم، خیلی خلاصه در جمله عرض می‌کنم، معتقدم با توجه به اون نگاه سختگیرانه که الان در خود جمهوری اسلامی هم وجود داره، ممکنه همین مسئله هسته‌ای، مسئله در واقع تنگی هرمز، مسئله نیابتی هایی که حل نشده، برنامه موشکی ایران خیلی سخته بتوانند در 60 روز و با این نگاه سختی که الان بخشی از اون جناح‌های خیلی تند رو دارن به یک نتیجه خیلی منسجمی برسن. خیلی بعیده در 60 روز بتونن موفق باشن. ممنونم از هر دو شما. لیلا مروتی، تحلیلگر سیاسی از هلسینکی، و جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. خب، تصاویر زنده داریم از ریو دو ژانیرو در برزیل. همطور که می‌بینید طرفداران تیم برزیل در حال تشویق تیمشون هستند، اما چهره‌هاشون هم نگرانه برای اینکه دقیقه‌های پایانی دقیقاً دقیقه 90 هست و ژاپن و برزیل در این لحظه همچنان 1-1 هستند. برزیلی‌ها به این پیروزی احتیاج دارن و با تعجب دارن همطور که می‌بینید بازی رو دنبال می‌کنن. یکی از نامدارترین تیم‌های جام جهانی و یکی از امیدداران پیروزی در جام جهانی در مقابل حریف آسیایی ژاپن تا این لحظه فعلا 1-1 در دقیقه 90 و 16 ثانیه. یا بعد ببینیم در دقایق پایانی پیش رو برزیل یا ژاپن میتونن حریف رو شکست بدن. بعد از تاکید روسیه به ادامه اهداف نظامیش در اوکراین، جنگ به زیرساخت‌های حیاتی و اقتصادی دو کشور کشیده شده. همزمان با این حملات ولادیمیر پوتین برای نخستین بار به کمبود سوخت در برخی مناطق روسیه اعتراف کرده. جزئیات بیشتر از لیلی نیکفر. در حالی که حملات متقابل روسیه و اوکراین به خاک همدیگه ادامه داره، امروز هم چند منطقه در اوکراین مورد هدف حملات روسیه قرار گرفته. ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین اعلام کرده که در حمله موشکی روسیه به شهر دنیپرو دست کم 5 نفر کشته و 29 نفر زخمی شدن و عملیات امداد و نجات همچنان توی اون منطقه ادامه داره. به گفته او روسیه همینطور به یک مینیبوس مسافربری در منطقه زاپروژیا حمله پهپادی کرده که در نتیجه این حمله هم 3 نفر کشته و 6 نفر زخمی شدن. همینطور او از حملات روسیه به زیرساخت‌های انرژی در مناطق سومی، اودسا و چرنیهیف و همینطور به حملات مختلف به مناطق خرسون و خارکیف خبر داده.
با اشاره به تداوم حملات موشکی و پهپادی روسیه، زلنسکی یه بار دیگه خواستار تقویت سامانه‌های پدافند هوایی به ویژه توانمندی‌های ضد بالستیک از اروپا شده و گفته که افزایش این ظرفیت‌ها برای حفاظت از غیرنظامی‌ها ضروریه. همزمان پوتین هم برای اولین بار به وجود کمبود سوخت در برخی از مناطق روسیه اذعان کرده و دستور تشکیل یک ستاد ویژه برای مدیریت بحران سوخت صادر کرده. مقام‌های روسی میگن که این ستاد مسئول نظارت بر تامین سوخت به ویژه در فصل برداشت محصولات کشاورزی خواهد بود. گزارش‌ها هم حاکی از اینه که روسیه همینطور در حال بررسی محدودیت‌های بیشتر بر صادرات سوخت برای تامین نیاز داخلیه. همه این تحولات در حالی داره رخ میده که اوکراین هم در ماه‌های اخیر حملات دوربرد خودش رو به پالایشگاه‌ها و انبارهای سوخت و زیرساخت‌های انرژی روسیه افزایش داده و از این راهبرد هم به عنوان تحریم‌های دوربرد یاد میکنه که هزینه جنگ رو برای روسیه افزایش بدن. لیلی نیکفر، بروکسل. بلومبرگ در گزارش نوشته تعلیق 60 روزه تحریم‌های آمریکا علیه جمهوری اسلامی برای بانک‌ها و شرکت‌ها گیج کننده و اجرای اونها دشواره. به نوشته بلومبرگ لایه‌های متعدد تحریم‌های آمریکا علیه جمهوری اسلامی طی سالها طوری طراحی شده که برداشتن یکباری اونها ساده نیست و همین موضوع شرکت‌ها و نهادهای مالی ریسک‌گریز رو مردد میکنه. بلومبرگ نوشته شرکت‌ها احتمالاً از وزارت خزانه‌داری دستورالعمل‌های روشن‌تر و نامه‌های اطمینان بخشی میخوان تا درگیر پرونده‌های حقوقی یا نظارت‌های بعدی کنگره نشن. میاد ملکی رئیس پیشین دفتر هدفگذاری تحریم‌های وزارت خزانه‌داری آمریکا از واشنگتن به ما پیوسته. آقای ملکی اگر اشتباه میکنم منو اصلاح بکنید. حدس من این هستش که الان استاندارد چارتر و HSBC که نمیرن در این زمان کوتاه 60 روزه با طرف ایرانی معامله بکنن. احتمالاً بانک‌های محدود شاید قطری یا عمانی یا اون بانک‌هایی که اصلا آماده باش بودن برای این لغو موقت که این تراکنش‌ها رو انجام میدن. درسته؟ فرجان ممنونم از دعوتتون. 100% چیزی که داره میگی درسته. ببینید هیچ کدوم از این بانک‌های تو آمریکا امکان نداره. حتی زمان برجام که خیلی اینا فقط یه مجوزهای کوتاه مدت نبود، خیلی مجوزهای طولانی مدت بود. یه سری رفع تحریم‌های، لغو تحریم‌های حتی کنگره بود زمان برجام. حتی اون موقع هم بانک‌های خارجی که حساب با بانک‌های آمریکایی داشتن وارد در واقع بازار ایران نشدن. البته بهتون بگم زمان برجام تحریم‌ها از روی بانک‌های آمریکایی، افراد آمریکایی برداشته نشد. الان چیزی که اینا تونستن از دولت آقای ترامپ بگیرن، منظورم جمهوری اسلامی، از خیلی فراتر از برجام از نظر لغو تحریم‌ها، چون اولین باره از زمان سال 2012 که به جمهوری اسلامی در واقع جواز داده شده که یه سری دلار به دلار در واقع درآمداشو بگیره. خب این از سال 2012 اتفاق نیفته، خیلی در واقع دست و دل بازه. ولی همونجوری که شما گفتید نه فقط بانک‌های آمریکایی، حتی بانک‌های خارجی که بانک‌های حساب دلاری ندارن وارد این قضیه نخواهند شد. بانک‌هایی که ممکنه یه مقدار احساس راحتی بکنن که این در واقع تراکنش‌های مالی رو واسه ایران انجام بدن، بانک‌هایی هستند که حتی حساب دلاری ندارن، مثل بانک‌های تو چین، بانک‌های تو کشورهای خلیج فارس که ممکنه یه سری از این پولا تو حساباشون باشه و الان زیر فشار ایران شاید حاضر بشن یه مقدار از این پولا رو آزاد بکنن برای جمهوری اسلامی. بانک‌های ملی که در معرض آمریکا نیستن چطور؟ مثلا خب بانک‌های تجاری بین‌المللی می‌دونیم خب شعبات زیادی در اقصا نقاط دنیا دارن و طبیعتاً نگرانند از تحریم‌های آمریکا، ولی بانک‌های ملی کشورهایی که میتونن از استقلالشون استفاده بکنن در مقابل تحریم‌های احتمالی آمریکا، اونها میتونن کمک بکنن مثلا در جاهای مثل قطر. ببینید اون بانک‌ها چیزی که از دولت آمریکا اون وقت میخوان که بخوان چنین کاری انجام بدن، یه سری در واقع نامه‌ها، یه سری قولنامه‌هایی که از در واقع دفتر سابق که من توش کار میکردم از اون دفتر میگیرن که بتونن چنین کاری انجام بدن. این جوازی که صادر شده فرجان، این جواز فقط خیلی شامل افراد آمریکایی میشه. میدونم خیلی پیچیده است، ولی افراد آمریکایی هیچ وقت وارد بیزنس ایران نمیشن. واسه همین اون بانکایی که شما گفتید حتی اگه زیر فشار دیپلماتیکی مثلا ایران و اون کشورها حاضر بشن یه سری از این پولا رو آزاد بکنن،
تجربه من اینه که حتی با وجود این جواز اون وقت میان از وزارت خزانه داری این جواز واسه همه است، یعنی همه افراد آمریکایی چه حقیقی چه حقوقی میتونن تو آمریکا وارد این چیزی بشن، ولی خب میدونیم که نمیشن واسه که تحریم‌های کنگره هستش که جلو این کارو میگیره. افرادی که بانکایی که شما گفتید نامه از وزارت خزانه داری میخوان بگیرن که بتونن تحریم‌های ثانویه رو دور بزنن. تحریم‌های ثانویه رو دور زدن نامه از وزارت هم خارجه میخواد هم خزانه داری. تا زمانی هم که اون نامه ها رو بگیرن مدت‌ها طول میکشه. من فکر نمی‌کنم ما تو این 60 روز باشیم. چند تا پول گنده هستیم ور اونور دنیا که بعضیاشون عیانه، مثل همین 7-8 میلیاردی که در قطر هست. به گمانم خب ایران بسیار چشم دوخته به اون پول‌ها. چقدر فکر می‌کنید که در این فرصت تقریباً 2 ماهه اونها رو یا دست کم بخشی از اونها رو میتونه آزاد کنه؟ ببینید این برمیگره به سوال قبلی که پرسیدی. ممنونم اینو پرسیدی. ببین 6 میلیارد دلار توی قطر دارن. توی بانک‌های توی قطر که این پولو نگه می‌دارن یا یه بانک خاصیه که این پولو نگه می‌داره، اون بانک نمیاد این پول همینجوری آزاد. حتی اگه دولت قطر هم بیاد بهش بگه بیا این پول آزاد کن، خود بانک تصمیمش همیشه این بوده که به وزارت خزانه داری اجازه بگیره که بتونه هر درخواستی که از ایران گرفته که بتونه پولو بده به یک شرکت غیر ایرانی که به ایران مثلا مواد غذایی و موادی که شامل سانکشن و تحریما نمیشن، اونو با این حال میاره وزارت خزانه داری اجازه میگیره که بتونه پولو آزاد بکنه. ببینید شاید تو 1 سال شاید 2-3 تا از این تراکنش‌ها انجام میشد که تا اجازه داده میشد، چون این بانک‌ها راحت بودن که این کار انجام بدن. یعنی اینجوری هم راحت نیست که دفعه 6 میلیارد دلار رو بیان آزاد بکنه. من اینو فکر کنم قبلا تو برنامه گفتم، زمانی که برجام امضا شد آمریکا قرار بود به ایران 1 میلیارد و 700 میلیون دلار پول بده از بخش اون تصمیم گیری برجام. وزارت خزانه داری نمیتونست یه بانک رو پیدا بکنه که راضی باشه که این پول منتقل بکنه. حتی وزارت خزانه داری آمریکا بهشون میگفت این پول منتقل بکنید به ایران. از بخش تصمیماتی که با برجام گرفته شده، توافقنامه برجام، حاضر نبودن این بانک هم کارو بکنن، واسه که میگفتن خب شما الان توی کارید، شما میرید یه رئیس جمهور دیگه میاد اون وقت اونم میان سراغمون. الان قضیه همینه. اینقدر راحت نیستش که این پولا رو بتونن آزاد بکنن، مگه اینکه دولت قطر تصمیم بگیره که یه لاین اعتباری به جمهوری اسلامی بده. اون تنها شرایطیه که ممکنه که ایران بتونه، جمهوری اسلامی بتونه استفاده بکنه از این پولایی که اونجا داره، اصلا اگه یه لاین اعتباری که از دولت قطر بگیره. اونم من بعید میدونم دولت قطر چنین کاری الان انجام بده. ولی خب خیلی از این دولت‌های منطقه از جمله قطری‌ها خب امتیاز مسئولیت سیاسی دارن، یعنی مثل یک شرکت نیستن که به این راحتی‌ها تحریم بشه. بعیدم هست احتمالاً واشنگتن دی سی مثلا بخواد کل قطر رو ناگهان تحریم کنه. اگر این اراده سیاسی وجود داشته باشه، آیا قطری‌ها مثل گزارشی که البته تایید نشد، اماراتی‌ها نمیتونن به صورت نقدی، به صورت شمش طلا، به اشکال دیگری این پول رو به تهران برسونن؟ ببین دولت‌ها فرجان میتونن این کار رو انجام بدن، ولی یعنی فشار رو بذارن روی بخش خصوصیشون. من تجربه‌ام اینه که حتی بخش خصوصی تو این کشوری مثل قطر و اینا بیشتر به فکر حسابای مالیشون خارج از ایرانن. واسه اینکه نمیخوان اونا رو تو خطر بندازن مخالفت میکنن با این شرایط. حالا خب خود دولت قطر ممکنه، من گفتم، یه لاین اعتباری بده. من بعید میدونم طلا بخواد منتقل بکنه، چون یادتون باشه دولت قطر وقتی به آمریکا نگاه میکنه فقط به دولت آقای ترامپ نگاه نمیکنه، به یه کنگره هم نگاه میکنه. این کنگره هستش که بعدا ممکنه فشار بیاره روی دولت‌های خارجی به خاطر در واقع دور زدن این تحریما. برای همین احتمالش هست با لاین اعتباری دولت قطر یا این دولت‌ها کمک به ایران بکنن، ولی اینکه بخوان یه منبع اقتصادی خیلی جدی به جمهوری اسلامی بدن، من اونو بعید میدونم به صورت طلا یا به صورت در واقع نقد. ممنونم از شما. میاد ملکی، رئیس پیشین دفتر هدفگذاری تحریم‌های وزارت خزانه‌داری آمریکا از واشنگتن با ما. دوباره تصاویر زنده داریم از ریو دو ژانیرو در برزیل. همطور که می‌بینید برزیلی‌ها در حال شادی هستند. دلیلش هم این هستش که در حین صحبت‌های ما برزیل 1 گل در دقایق پایانی وقت قانونی به ژاپن زد و به این ترتیب ژاپن از ادامه رقابت‌ها حذف شد و برزیل به دور بعدی بازی‌ها راه پیدا خواهد کرد. تصاویر زنده رو می‌بینید از شادی طرفداران تیم برزیل در ریو دو ژانیرو.
البته این آقا به نظر خیلی خوشحال نمیاد هنوز. نخست وزیر عراق میگه کارزار به راه افتاده علیه فساد تازه اول راه. این اظهارات علی الزیدی بعد از اونه که نیروهای ویژه مبارزه با تروریسم عراق بامداد یکشنبه به خانه شماری از سیاستمداران، نمایندگان مجلس و مقامات ارشد دولتی در منطقه سبز بغداد یورش بردن. خبرگزاری رسمی عراق گزارش داده 47 مظنون از جمله چند نماینده مجلس و مقام دولتی بازداشت شدند. به گفته منابع امنیتی و قضایی این عملیات با دستور مستقیم نخست وزیر و بعد از صدور حکم‌های قضایی علیه شبکه‌های مظنون به فساد انجام شده. از امروز عراق صفحه تازه را آغاز خواهد کرد. عراقی نو. سلاح فقط باید در اختیار دولت باشد و قدرت نیز تنها در دست دولت خواهد بود. هر کسی که بخواهد به نام خدمت به دولت اموال یتیمان و فقرا را به سرقت ببرد سخت در اشتباه است. به او میگوییم که جایی در این دولت نخواهد داشت و شب و روز او را تعقیب خواهیم کرد. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت به ما پیوسته. آقای سعدزاده، عراقی‌ها میگن که مبارزه با فساد اسمش در ظاهر این هستش، ولی در باطن به نظر به شکلی مبارزه با نفوذ تهران هم هست. تا حدودی مبارزه با نفوذ تهران هم هست، ولی این تمام مسئله نیست. آقای زیدی نخست وزیر جدید همونطور که میدونید 2 روز دیگه قراره به آمریکا بره و با این کاری که انجام داده در حقیقت میخواد به اصطلاح جذب توجه آمریکایی ها بکنه. ضمن همین خبری رو هم که پخش کردی که گفته در عرض 2 روز بایسته این نیروهای سیاسی تصمیم بگیرن، یا این هشت شعبی تصمیم بگیره راجع به اسلحه هاش و غیره، و اسلحه هاش رو حتما باید به دولت بدن. این اقدامات یعنی مبارزه علیه فساد و اعلام به گروه های هشت شعبی که شما خل اصلاح خواهید شد برای جلب توافق آمریکا. چون آقای الزیدی در حقیقت با زحمت نخست وزیر شد و آقای الزیدی در گروه شیعیان به اصطلاح مجموعه تنسیق شیعیان، گروه های شیعیان نیروی آنچنانی نداره، برخلاف شیعه سودانی، برخلاف مالکی و برخلاف نخست وزیرهای دیگه. مردیه که از تجارت میاد و مرد متمولی هست. یه مشکل دیگه هم داره، در گذشته ایشون صاحب یه بانکی بوده و یا سهامدار عمده یک بانک خصوصی بوده که اون بانک خصوصی در فرستادن دلار به ایران و دور زدن تحریم های ایران نقش داشته و همین علت اون بانکر هم آمریکا تحریم کرده بوده. ولی الان میخواد یه چهره دیگری نشون بده از خودش. میخواد بگه که من میخوام مبارزه با فساد بکنم، دیگه وابسته به این گروه ها نیستم، تصمیم دارم هشت شعبیرم خلع اصلاح بکنم. به همین علت وارد چنین عملی شده و این خیلی کار بسیار پرسر صدایی بود و بی‌نظیر بود در تاریخ گذشته عراق، گذشته نزدیک عراق، چون در حقیقت 47 نفر آدم‌های بسیار بسیار معتبر رو دستگیر کرده. اینها خانه هاشون در منطقه سبز بغداد هست، منطقه‌ای که در حقیقت دائما در کنترل دولت و مقدار زیادی پول از خانه اینها کشف شده، میلیون‌ها دلار. و از طرف دیگه پرونده هم وسیع هست. پرونده از اکتبر گذشته معاون وزارت نفت رو دستگیر کردن. این آقای معاون وزارت نفت یه مقدار اطلاعات داده به دادستانی، بر اساس اون اطلاعات و به اصطلاح حکمی که دادگاه داده یا قاضی داده، این به اصطلاح دستگیری ها انجام شده. باید ببینیم چقدر تأثیر خواهد داشت، به خصوص که مجتبی مقتدا صدر ازش پشتیبانی کرده. اون هم اصلا اعلام کرده از قبل که به اصطلاح گروه های مسلح طرفدار خودش، سرایا الاسلام، اونا رو میذاره کنار و گروه های سنی هم ازش طرفداری خواهند کرد. باید ببینیم که آمریکا چگونه از این استقبال خواهد کرد، ولی عمل بی سابقه است. و جالب این است که اگه اشتباه نکنم دیروز آقای عراقچی هم اونجا رفته بود به بغداد، باش مذاکره کرده بود، صحبت کرده بود، چون مثل که جمهوری اسلامی هم اطلاع داشت
که چنین چیزی در حال انجام هست، چون همونطور که گفتم معاون وزارت نفت رو دستگیر کرده بودن، هفته ها ازش بازجویی کرده بودن و جمهوری اسلامی میدونست از این اسراری که معاون وزارت نفت به اصطلاح بیان کرده و حدس میزد که این ادعایی که دستگیر شدن در حقیقت تا حدودی در ارتباط با جمهوری اسلامی هستن، دست داشتن توی دور زدن تحریم ها. ولی عمل بسیار بزرگی است برای تاریخ گذشته عراق. گروه‌های ذی‌نفوذ طبیعتاً در عراق بسیار زیاد هستند. خیلی‌هاشون مثلا گروه‌های شبه نظامی مسلح هستند. فقط هم گروه نیستند، بالاخره تحت حمایت کشورهای مثل جمهوری اسلامی هستند. اگر این عملیات بخواد بزرگتر صورت بگیره، چقدر به نظرتون ظرفیت سیاسیش اصلا در عراق وجود داره؟ طبیعتاً تهران و این گروه‌های نیابتی ساکت که نخواهند نشست. نه تنها ساکت نخواهند نشست و باید در نظر داشته باشید اینا تنها اسلحه ندارن. این گروه ها، بعضی از این گروه ها حد نفوذشون به اندازه سپاه پاسداران ایرانه، یعنی خودشون هم رفتن توی اقتصاد، یعنی بخشی از اقتصاد دست اینها هست و بعضی از اینها حتی با کشورهای خارجی رأساً خودشون به اصطلاح پیمان میبندن و زورمندن. یعنی که اگر حاضر باشن تازه خلع سلاح بشن به خاطر منافع اقتصادیشون هست. یه مسئله دیگه هم هست، آقای الزید در حقیقت رابطه خوبی هم با شیخ خزعلی داره. شیخ خزعلی هم رئیس یکی از گروه‌های هشت شبی است که خیلی به ایران نزدیک است. بنابراین مسئله پیچیدگی داره، پیچیدگی زیادی داره، چون اصولا اوضاع عراق خیلی پیچیده است. ولی در این حال همونطور که گفتم چراغ سبزی است با آمریکا، چون آمریکا ازش پشتیبانی کرد برای نخست وزیری شدنش و قول‌هایی هم ازش گرفته و ظاهرا این بخشی از اون قول‌هایی است که به آمریکایی‌ها داده. به نظر میرسه که این یک زمان محدود طلایی است دیگه، نه تنها برای عراق بلکه برای لبنان، که چون جمهوری اسلامی اینقدر زیر فشار هست بتونن یک مقدار خانه‌های خودشون رو ترتمیز بکنن. کاملا درست هست، ولی مسئله لبنان یه مسئله بسیار بسیار پیچیده تر و ابعاد دیگری داره، اصلا قابل مقایسه با عراق تا حدودی نیست، چون در اونجا شما دولت و نخست وزیر و بخش عمده از لبنانی ها رو دارید که خواهان پایان نفوذ جمهوری اسلامی هستند و خواهان خلع سلاح شدن حزب الله هستند. مسئله به این صورت در عراقی که بیش از 50% شیعه هست مسئله دیگری است، ولی در اونجا جنگ هم مستقیما با اسرائیل در جریان هست، اتفاقی که برای عراق صدق نمیکنه، ولی جمهوری اسلامی در اونجا خیلی خیلی تحت فشار است، به خصوص این که هم دولت، یعنی هم رئیس جمهور آقای عون، هم نخست وزیر آقای نواب سلام و هم نخست وزیر اسرائیل میخوان نشون بدن به جمهوری اسلامی که پرونده لبنان و اسرائیل ربطی به جمهوری اسلامی نداره و جمهوری اسلامی نباید به عنوان قیم لبنان حضور کنه و پیدا کنه. و این در این حال پیامی هم هست به آمریکا که شما نبایستی که یک کشوری مثل لبنان رو موضوع مذاکراتتون با جمهوری اسلامی بکنید، چون یک گروه مسلحی اینجا وجود داره که ازش پشتیبانی میکنه. فکر میکنید که این میتونه شروع پایان نفوذ جمهوری اسلامی در این کشورها باشه؟ مشکل هست، چون نفوذ جمهوری اسلامی در عراق خیلی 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 پیچیده است. نفوذی است مذهبی، نفوذی است اقتصادی، نفوذی است که حتی تا حدودی هم دولت خود عراق مایل به پایان کاملش نیست، چون از جمهوری اسلامی هم برای مسائلش در ارتباط کردستان ازش استفاده میکنه و در این حال از نظر اقتصادی یه جوری وابسته به جمهوری اسلامیه، در حالی که در مورد لبنان فرق میکنه. لبنان واقعا دولتش میخواد پایان بده به این نفوذ جمهوری اسلامی. ممنونم از شما علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.